بسم الله الرحمن الرحیم. یه سوال رو میخواییم با هم روی ایده و طرحش کار بکنیم. سوال یک محدوده رو مشخص کرده و قراره مجموعه فرهنگی توش طراحی بشه که بتونه عمانی مجموعه شهری فعال در ارتباط با بافت پیرامون عمل بکنه. زمینه ای که داریم یه سری خیابون و عرض متفاوت داریم، علاوه کاربری مسجد به کاربری قالب و شاخص. خب من سعی میکنم که خودش به روی کرده زمینه بیایم روی ترکیب آبجکتمون با کانتکستی که داریم، با زمینه ای که داریم، بیایم سعی بکنیم ابتدا، چون بس ساختار بخشی هم هست روی زمینه، ابتدا بیایم از آبجکت موجودمون، از بحث توده و فضاش یک ترکیبی داشته باشیم با توده و فضاهای کانتکس. توده میشه توی این ترکیب. نهایتا ما میرسیم به اون بحث اسپیس کانکشنی که میخواد اون ساختار کلی ما رو شکل بده. این اسپیس کانکشنه بهتر هست توی این حالت ابتدا فضاها رو با هم لینک بکنه. اما مقیاس فضایی که ما داریم چون مقیاس عمومی هست، کاملا عمومی هست، پس بهتر هست که ما توی ترکیب فضاهای گراندمون ابتدا فضا رو با فضا ترکیب. من یک توضیح بدم، توی دستبندی فضا ما سه تا فضای گراوند، فساد و روف رو داریم که توضیحش خارج از حوصله این بحث است. اما توی محدوده‌ای که ما داریم در این قسمت، اگر این فرم کلی محدودمون باشه، ما یه خیابون 8 متری داریم، یه 12 متری داریم، یه 16 متری داریم و یه دونه 24 متری. اینها دارن در حقیقت فضاهای عمومی ما رو شکل میدن. فضای نیمومی مسجد هم دارن، فضا توی یه لول دیگه. بهتر هست فضاهای ما کانکشنشون توی گراوند ابتدا با این 24 متریه کار بکنن. چرا؟ چون عرصه عمومی لینکیج بهتری برقرار میکنن. توی وهله دوم با یه حالت کنترل شده بریم سمت رابطه فضاها، فضاهای فرهنگسرا با 16 متریه. توی 12 متریه و 8 متریه لزومی به ارتباط فضا نیست. چرا؟ چون عرصه خصوصی است. اگر این لینکیج برقرار بشه اون پایداری ساختار رو از بین میبره. پس وقتی فضا رو مشخص کنیم، در حقیقت به ما توده گذاری کلی رو نشون میده که تقریبا به چه حالتی توی گراوند باشه. اما توی فساد هم میتونیم فکر بکنیم، یعنی فضاهایی که توی جداره هامون میخوان شکل بگیرن. اگر باز این محدوده کلی ما باشه توی بحث توده و فضامون، شاید بهتر باشه که فضاهای فسادمون یک ارتباط ویژه‌ای با فضاهای پیرامون داشته باشن. فضاهای پیرامون میشه یک این فضایی که داره شکل میگیره، دقیقت واسط هست، و دو فضایی که میخواد این من شکل بگیره. فضای فساد ما باید تشکیم که مجموعاً قراره در توده فضاهاش یه سری از فضای فساد داره اینجا شکل میگیره و یک سری اون پشت. لزوم نداره فضای فساد توی پشت شاکتهی داشته باشه با خیابونه 8 متری و 12 متری. چرا؟ چون فانکشن اونو فرم میکنه. نهایتا میتونم توی این عرصه داخلی منو بدم. حالا این مفهوم به ما چی رو میگه؟ این مفهوم به ما میگه که اگر نخواهی اون ارتباط فضا رو داشته باشی، از طریق توده و فضای جدیدی باید ساختارت رو تعریف بکن. توده و فضای جدیدی که میگم ساختار رو تعریف بکنه، به این معنی هست که اگر اون این محدوده کلیه باشه که میخواد اتاق بخوره، پس محدوده توده های من برای این فرهنگ سرام در حقیقت نهایتاً یک همچین حالتی باشه. این محدودهی که اصلا برای فرهنگ سرام میگیرم نهایتاً یک همچین حالتی باشه و این قسمت و این قسمت بعدا اختصاص پیدا بکنه به توده و فضایی که بتونه با اون خیابونهای 8 متری و 12 متری کار کنه که احتمالاً یه رویه خیلی محلی داره، در قالب حالا کوچه های مسکونی تعریف میشه. بس همین الان این ارتباط فضایی داره به ما
در حقیقت لندیوز هم پیشنهاد میده که اینجا چون ما نمیتونیم ارتباط فضایی رو داشته باشیم، پس بهتر هست عملکرد رو عوض بکن توی قسمتی که ارتباط داره به عرصه خصوصی. توی بحث روف اگر بخوایم متدهای کلی ساز اون اسپیس کانکشن رو بزنیم، خب میتونه با توجه به پهنای زیادی که محدوده ما داره، اگر این کلیت این محدودمون باشه، بیاییم و ما فضاها رو تو لیول های متفاوتی توی سطوح متفاوتی در قالب روف ارائه بدیم. یعنی میشه به این کانکشن های کلی از فضا توی لیول های متفاوت هم فکر کرد. حالا این روف یا داره توی سطح بالاتر عمل میکنه در حقیقت، یعنی میاد اینجاها رو تبدیل به روف میکنه، یا توی جایی ممکن هست بگه توی سطح پایین تری کار بکنه. این مفاهیم برگرفته از اون مفاهیم ارتباط فضا توی معماری سنتی خودمون و یا معماری سنتی خیلی جای مختلف دنیا گرفته شده. پس من فعلا توی اسپیس کانکشن هم قراره که یک همچین آرایش گراندی داشته باشم. فساد، فضاهایی که توی فساد ارائه میدم برای فرهنگسرام با این قسمت کار بکنه و توی روف هم میتونم الگوهای متفاوت فضا توی ارتفاع یا پایین تر رو داشته باشن که مجموع اینها یک شبکه فضا را بده در پیوند با شبکه فضا توی ساختار موجود. حالا شروع میکنم اتودهای ریز ماهیت رو میزنم. این متوجه این که ما فضامون فضای مکس هست، میام سریع روی هندسه اتوداش میزنم که هندسه فضای جدیدی که میخوام شکل بگیره چجوری باشه. از کلیت های هندسه میگذرم، فقط اتودهای فاینالش رو میزنم متوجه به محدودمون و قرار گرفتنمون توی سایت. بهتر هست که فضای ما یک حالت منظم، یعنی هندسه یک هندسه منظمی تری باشه از فضا. چرا؟ چون عملکرد عمومی است. ما معمولا توی عملکردهای عمومی هندسه های منظمی داریم، اما دو تا بحث هست در ارتباط با ترکیب کلی هندسه با فضا، هندسه فضا با فضای مجاور. بهتر هست فضا برام عمود باشه. این قسمت فضا که برهم بر فضای روبروش عموده، ولی این قسمت فضامون اگر بخواد بعدم فضا شکل بگیره حالت عمودی نداره. پس بهتر هست که ما هندسمون رو تا اینجا اکستند بکنیم اگر بخوایم بعدن روی عمود بودن فضا با اون جداره 16 متری کار بکنیم. پس این از کلیت هندسه‌ای که میخوایم داشته باشیم. یک هندسه منظم است، خیلی هم توی مرحله دیتیلاش مشخص نمیشه که چیه. اما توی بحث سازمان فضایی، توی سازمان فضایی اگر بخوایم از ترکیب صحبت بکنیم و ارتباط و بحث تعیین فضا توی ترکیب، حالا من ترکیب هم فضا رو میتونم صحبت کنم هم توده، شاید بهتر باشه که من ترکیب فضا با فرم‌های یکسان رو یا حتی فرم‌های متفاوت رو داشته باشم. و توی این حالتی اگر این یک محدوده کار من باشه، من میتونم حتی بخشی از کارم رو، فضاهام رو اکستند بکنم و یک همچین ترکیبی از فضا رو برای اون بخش حالا فضاهای نیمه عمومی ارائه بدم. از این ور هم قرار شد ما یک همچین ارتباط رو داشته باشیم توی ارتباط فضاها، شاید یک همچین فرم و شکل رو بگیره برای ارتباط. در ارتباط فضا من فضا رو با مقیاس های متفاوت فعلا توی جهت عمود بر خیابون 24 متری دارم اتود میزنم. اما مسئله ای که هست، ما یک آبجکتی داریم در عنوان مسجد که فضای حیاتش یا فضای اون قبلگاهش با توجه به جهت قبله چرخیده. پس میتونم این کار رو دیولوپ بدم به این سمت که این عرصه طراحی من به جای اینکه عمود باشه بیاد و به موازات فرم مسجدی که دارم، فرم حیات مسجدی که دارم بچرخه، با پشت رو حفظ بکنه، اون قسمت بالایش رو حفظ بکنه، اینجا توی این قسمت یک چرخشی رو داشته باشه، این قسمت اختصاص پیدا بکنه به فضای این و این قسمت به این صورت. در حقیقت فرم فضا این پیرامون رو، خب از این ورم سعی میکنم فضایی رو که دارم عموده بر اون
خیابونم باشه توی این قسمت. فقط این چرخشه کمک هم میکنه که با اون 16 متری اون بحث عمود بودنش هم هماهنگ بشه. خب از این ورم مجبور میکنم خودمو که فضا رو به این صورت شکل. این قسمت های کار هم که همون حالت های فضاهای با مقیاس های متفاوت رهبری رو داره. این میشه از کلیت فعلا شکل دادن به فضا متناسب و ترکیب. در حقیقت فعلا تا اینجا من یک همچین چیزی رو دارم. حالا اینا چون قاعدتاً اتودهای نهایی نیستم و در حال شکل گرفتن ایده دارن میرن جلو. باز روی بحث ارتباط ها، ما توی ارتباط ها ورودی و لبه و آستانه و محور ها را اگر داشته باشه، خب محور ها را که توی آیتم قبلی لحاظ کردیم، ولی روی بحث ورودی ها بزن اینجا تو بزنم. ورودی ها ما الان چند، یا بزن برگرم بالا، تو ورودی هامون ما چند تا ورودی اصلی داریم. یکی اینجاست، در حقیقت یکی اینجاست. ورودی و آستانه رو بخوام با هم بگم، احتمالا برای من یه کالبت های شاخصی داره که در تامان آستانه تعریف میشه، اینو هش میزنم توی این قسمت. اما توی ورودیش میخواد چه اتفاقی بیفته، شاید خیلی سریع بخوام یه اتودی بزنم. اونم این هست که اگر این لبه فضا باشه، خب میتونه یه بخشی از فضا تو رفته تر باشه در ارتباط با اون خیابون از این مر خوش رو بکشه جلوتر، یا یک حالت حقیق از حتی سطوح پل مانند رو ارائه بده. در حقیقت این شروعی باشه برای وارد شدن، ضمن این که خود ورودش میتونه شمایی از یک حالت دروازه ای رو پرزنت بکنه، مثلا یک همچین طبعه کلی این چانه. خیلی طول میکشه سالش، خیلی طول میکشه آخه. چون الان مثلا من یه چیم نکنه هی دارم گدر میکنم میرم. خونه برو خواست بسید شد میشه کنیم. چکار کنم؟ بکش نمید کنم بزنی که انسترد کنم. خب میتونیم ورودیمون رو از زوایای متفاوت هم ببینیم. حالا تو هر کدوم از مراحل هم همینجوری بود، مثلا اینجا که پله هاش یا خود فضا یا هر چیزی که در عنصری که تاثیرگذار هستن میتونید در نظر بگیرید که متفاوت باشه. شاید مثلا اگه بخوام یه ویو از روبروی قضیه بگیرم به این صورت باشه که خب این یه فضای پله مانند باشه که از اینجا شما تقریبا شروع میکنید کم کم اون فضاتون بردن بالا. حالا میتونه یک چرخشی هم داشته باشه، این در حقیقت حالت رمپ ماننده مشخص باشه. در حقیقت هر بخش از اون ماهیت هاتون میتونید پرداخت بهتری از اون جزئیات رو براش داشته باشید که بتونه بهتون کمک بکنه که زودتر به ایده های نهاییتون برسید. میتونه یه بخشی باشه، یه بخشی از کار فلت شده حتی در اقعه صاف میشه، دوباره میتونه یه سمی پله ها رو داشته باشه. ملزومی هم نداره که پله ها حتما پله هایی باشه که تا آخر ادامه داشته باشه. خب ویژگی فوق‌العاده‌ای که میتونه داشته باشه این هست که خب این پله ها میتونه نقش پله های عمومی شهری رو بازی بکنه که هم بتونه اتصال به اون مسیر رو نشون بده، هم یه عده‌ای بتونن از این روی این پلا بشینن، این حالت پلازه عمومی بازی بکنه برای اون توی سطح شهر. آتش میگه گفته یک مجموعه فرهنگی میتونه بعداً تونسته با اون کاربری های متفاوتی هم برش دارتر گرفت بشه، نه با آب یا حالا با گیاه یا هر کدوم از مفاهیمی که توی معماریمون داریم ما بتونیم بنای بیشتری به کارمون ببخشیم. حتی میتونه بخشش به واسطه اون درختان یا نظم آب یا حالا نورپردازی یا هر اتفاق
اتفاقی که مناسب باشه رو داشته باشیم. خب قاعدتاً توی اون ورودیمون باید نگاه بکنیم که اگر یک سیلوئت یا از اون مجموعه پایانی رو بخوایم داشته باشیم، چه چیزی رو میتونیم به اون یوزر پیاده استفاده کننده از فضامون ارائه بدیم. این در حقیقت یک شمایی از نحوه این ورودیه که میخواد حالا استفاده کنندگان متفاوت یا نحوه استفاده‌های گوناگون رو توی شهرشون ده، حتی اون فضای جلویش رو هم ممکنه یکم بهش فکر بکن یا این قسمت آسان شاید توی همین مرحله اینو نادیده بگید. خب قاعدتا به اون رمپ هم دقت میکنید، این حتی یه جاهایی بود مثلا این قسمت رو ممکنه صورت رمپ در بیرین که اون همه شمولی فضاتون رو تحت شما قرار مدید. خب محور ها رو ازش میگذرم، آستانه ها. اگر من فضای اصلی یا بنای اصلی دارم توی کارم چجوری میخوام استفاده بکنم، باز برمیگردم به همون پهنه کلی. قاعدتا من به نسبت حالا اتودهایی که زده بودم احتمال زیاد میخوام آستانه رو یا بنای مسلطی رو داشته باشم که این قسمت میشه آستانه اون فضای من. توی شکل دادن به آستانه فضام خب میتونم اتدای متفاوتی بزنم. مثلا میگم که من آستانه فضاییم از لحاظ فرمی، فرم فضا به گونه ای باشه که بتونه به نسبت تسلطی که داره بنا خوش رو عرضه بکنه یا حداقل حالت دو طرفه داشته باشه یا کلاهبرنگی یا هر چیز دیگه ای، و خود اون فضا رو در ارتباط با اون بنای اصلیه ببینم که به چه صورت حالا میخوام توی کار داشته باشه. بهتر هست به این قسمت کار هم دقت بکنم. حالا این میتونه یه بخشی توی دل مجموعه باشه این قسمت، ممکن هست ایده هایی مثل خود حس آب یا کف‌سازی ویژه یا هر چیز دیگه داشته باشه. گفتم خدمتتون که الان ما به پختگی ایده نمیرسیم، در حقیقت اینا پروسه‌ای هستن که آنن توی ذهن باید گذرانده بشه. یعنی شاید شما برای پرداخت نهایی اصلا نیاز نباشه که همه این مراحل رو طی کنید، ولی از لحاظ فکری فکرتون باید که همچین مسیر رو طی بکنه که بتونه به نتیجه های درخوری برسه. خود موضوع بعدی اگه بخوام تغییر و محصولیت رو در نظر بگیرم، خب من به نسبت جاگذاری توده‌ای که دارم اگر بخوام تا اینجای کار رو یک مقطعی از کارم بزنم، با توجه به اینکه من نمیتونم مجموعه رو چندین طبقه بسازم خیلی خوشایند نیست، حالا به نسبت اون دو سه طبقه‌ای که دارم و نسبتی که اگر بخوام بگیم از فضا این طول رو تقریباً چیزی بشه 100 متر میده و یه بخش هم اختصاص بدیم به توده‌های مسکونی احتمالا، خب اگه ما دو طبقه رو داشته باشیم شاید یک نسبت 1:4 نسبت منطقی باشه برای مسئولیت فضا که تقریبا داره یک فضای 32 متری رو به من میده. حالا اگر یعنی این فاصله چیزی بلوش 32 متر فرد، حالا اگر بخوام مسئولیت های متفاوت رو عرضه بکنم، حتی میتونم به الگوباره حیات مرکزی هم فکر بکنم توی کارم که اگر این کلیت پلانی باشه، پلان فضا باشه، در حقیقت ممکن هست بگم خب من یه بخش رو خیلی محسوب‌تر میخوام حالت گودال باغچه‌ای توی بخشی از کارم داشته باشم. این قسمت هم که ورودیمون بود که حالا تشخیص دادیم که میخوام حالا کارهایی رو بکنیم، پیله باشه، حالا اختلاف سطح هرچیزی بینم میتونیم فکر بکنیم. شاید لزوم نداشته باشه الان به همه جزئیاتش بپردازیم، ولی فکر کردم به این بدم نیست. خود این فضای باید انتفاضیش رو برای منازه کافی داشته باشه. فرم این هم هنوز مشخص نیست، شاید بعدا تلفیقی از دو تا جهت چرخش باشه. روی بحث بعدی که پیوستگی فضا هست، این توی ماهیت بعدی
ما هندسه رو بررسی کردیم، سازمان رو بررسی کردیم و پیوستگی فضا. توی پیوستگی فضا، پیوستگی فضایی، پیوستگی جداره و پیوستگی لبه فضا، پیوستگی خود فضا. بخوام در مورد پیوستگی خود فضا صحبت بکنم، خب ما فضاهای متفاوتی داریم که باید سعی بکنیم رو پیوستگیشون مانور رو کافی بدیم. فضای متفاوتی که داریم، من جد پلان دارم میچرخونم توی این حالت. فضای متفاوتی که داریم، یکیش فضای قوی حرکتی است که اینجاست، یا فضای کمتری رو با درجه اهمیت کمتری 16 متر اینجا داریم و یک فضایی اما اینجا داریم. روی این پیوستگی اینها چیکار میخوایم بگیم؟ بهتر هست به عمل کرده این فضا دقت بکنیم برای پیوستگی خود فضا. شاید بهتر باشه به روی کارگردی خود اون فضای 24 متری فکر کنیم که قاعدتا یک خیابون شهریه و پس اگه من بخوام یه از یه زاویه ترسیم بکنم اون خیابونم رو و این همون فضای درونیه باشه، شاید بهتر باشه که من یک حسی از امتداد رو اینجا داشته باشم، اینجا داشته باشم، حتی تو محل اتصالی که بزرگتر باشه و این رو من به عنوان یک فضای یک پارچه و به هم پیوسته ارائه بدم. این یک پارچه و به هم پیوستگی حالا ممکنه از طریق عناصر باشه یا از طریق کف‌سازی باشه یا حالا هر چیز دیگه‌ای که به کلیت طرحم بخوره و با کلیت طرحم جور در بیاد رو میتونم داشته باشم. فقط محل اتصال این دو تا فضا رو سعی کردم جوری یک تنشه ایجاد بکنم که اون مفهوم به هم پیوسته بودنشون بیشترشون. از طرف دیگه هم خب یک 16 متری اینجا داشتیم، مثلا این قسمت برای این قسمت بکارمون برای پیوسته بودنش سعی میکنم خب از کف‌سازی ها استفاده بکنم. حالا شاید بعداً هر دو تا اینا جا به جا بشه، این بر از اون درخت ها استفاده بکنم توی این قسمت که بر از کف‌سازی. این در مورد این اتفاق. خب توی پیوستگی جداره هم میتونم از همین مقطعی که اینجا زدم کمک بگیرم و قاعدتا من یه جداره اینجا دارم که باید یک حسی از پیوستگی رو داشته باشه. توی پیوستگی جدارتون باید هم میتونه از اون تناسلات بصری خیلی بهره ببرید. از این ور من این جداره این ور رو داشتم، یکی همچه موضوعی اگر میخواد به چرخه توی دل فضا، حالا این اگر بحث دل باش باشه به چرخه تا اون جایی که چرخه ده میتونه تناسلات باشه. ضمن اینکه شما ممکنه فضاتون عقب نشینی داشته باشه، فضا توی لول‌های متفاوتی داشته باشه و همین خاطر به این ارتباط فضاها توی ارتفاع هم دقت می‌کنید. مثلا توی این قسمت شما ممکنه فضای عقب نشسته یا فضای یکم بالاتر اومده داشته باشید، مثل یک همچین حالتی که به این پیوسته می‌کنید. خب باز تو پیوستگی لبه فضا میتونیم اگر سایت این رو یه بار دیگه بخوانیم معلومه بکشیم و اینکه برش ما یک همچین فضایی رو درزند بکنیم. توی پیوستگی لبه های فضامون، پیوستگی بین این لبه این لبه لبه رو بخوام آکسونو اینو بکشم، یک همچین مفهومی از پیوستگی با توی لبمون باش. این اتفاق اینجا، خب یه اتودی در میتونم ازادم رو ریستر بکنم توی خود فضام و مثلا بگم یک همچین حسی رو میخوام، حتی میتونم دفرم بکنم یه جاهایی، یه فضای نیمه بازی توی اون لبه
علاوه یک حالتی از فضای پله مانم این هم مشکلتون زیر این فضای بار نیستم و سعی میکنم که بکشم جزئیات اون فضام رو از اینجا اون گردشه و چرخشه شروع میشه و یکم جزئیات رو میکشم که فرق بشه. تو مسئله خب این هم که اومدن چرخیدن میکنم، از این ور هم که فضا میاد دوباره ادامه پیدا میکنم. اینجا ما دوباره همون بحث وزنی نوازه داریم، حتی میتونم به فضای توی ارتفاع فکر کنم، میکنم لبالیم ولی اینو بیارم میکنم جلوتر که بیشتر فهم کنه. اینجا اینم که خطی پلنم رو فهم بود. ما حتی فضای بالاتر از این هم میتونستیم در نظر بگیریم، ولی خب یک همچین مفهوم فضای نیمه بازی رو میخوام توی اون لبم داشته باشم که بتونم اینجا پرزن کنم. تعمدن هم چرخوندم فضا رو که حس بهتری هم برده. حتی میتونم این قسمت های کار رو بیام یک حسی از اون درخت ها چیه کارم ارائه بدم از این تنه درخت ها بکشم. اینجا های قسمتی هست که لون دوستم میشه، میتونه اینجا فضایی باشه حتی برای نمایش گالری ها و چیزی از این باید هم عدن به کف سازیش هم میشه منابع داد که چه صورت بیره. میرسه به اون حالت دروازه دوباره میچرخه، دوباره از این ور من سعی میکنه همون حس پیوستگیه رو در حقیقت این قسمت مکان مربوط به اینجاست. من از اینجا زاویه گرفتم و بقیه فضا هم لزوم نداره در توی محل از کار بخونم و بیتش فکر بکنم. این هم که عمق میگیرن و تیره تر میشن. خب یکم روی تعادل شتاب میزنم به نیمایت بعدی. این بحث تعادله میگم که اگر کلیت کارم این باشه و اینجا یکم چند فضای رو داشته باشم، بر تعادل بخشی به هم مسجد رو در نظر میگیرم، اون قسمت مسجد رو در نظر میگیرم، هم میتونم روی این قسمت ها مانور بدم در حقیقت این قسمت و نهایتاً این قسمت ها میموری اون بحث تعادل بخشیش فکر میکنم. احتمالاً توده های یه نمه بزرگتر و بلندتر بخوام باشم که تعادل بخشی بکنم. تسلط هم همین خواهد بود بش کافیه. در مورد آرایش فضایی خب میام از موتیف ها و الگوهای کاربندی استفاده میکنم. میگم اگر
این محدوده باشه، این اون چرخشه باشه، اینجا اینو داشته باشم، اینجا همچنین چیزی رو داشته باشم. توی راستای محورهایی که دارم شروع میکنم، میگم مثلا از اینجا یک همچین رشدی رو داشته باشم. خب ما مثلا اینجا این محور رو داریم، اینجا این محور رو داریم، و از همینجا رشد کار رو شروع میکنم، این یه بخشی کردن بهش. خب این الگوها میتونن متفاوت تر هم باشن، حالا این قسمت به این فکر. حالا توی اینجا میتونم حتی به فرم متفاوت حیات مرکزی من اگه بخوام داشته باشمش، فکر کنم از این ور هم که من اون خیابون رو داشتم، دوباره میتونم اون الگوهای ریستر رو توی اون کف سازیم داشته باشم، برای اینکه پیوند رو منطق‌تر بکنم یا اون محور رو بخوام داشته باشم. اینجا ما تقریبا دوتا المان داشتیم برای ورودیم، بخششون هم شامل پله ها بود. شاید این الگو هم بتونه روی مناسبی برای آرایش فضایی مون باشه. در مورد ادراک و تجربه فضایی هم شاید بیام با اون حس و حالایی که میخوام اون فضا داشته باشه، بیام و بگم خب توی این مجموعه اتفاقهای متفاوتی میخواد شکل بگیره. اتفاقهای متفاوت میتونه توی همون فرم حیات مرکزی شکل بگیره. اینجا دیگه بودم، دوباره مثلا اینجا این قسمت که در حقیقت دارم نگاه میکنم از بخشی از اون فضای فرهنگ سرا، مجموعه فرهنگی، به ممکنم هست مثلا از زیر یک تاق یک فضایی بخوام نگاه بکنم به بخشی از اون فضا. اون مثلا از اینجا یه حسی از یک فضای پله ماننده در ارتباط با اون ورودی هایی که اونورتر بود، در ارتباط با ورودی هایی که اونورتر بود. خب مثلا میتونه این اتفاق با عناصر متفاوت مثل درخت ها یا نمایشگاه های موقت شامل مثلا غرفه ها باشه یا یه سری پنل ها باشه که کارا رو ارائه بدن خودشون، نمایش پیدا بکنه توی اون محدوده. مجموعه از کلاس های متفاوتی که میتونیم اونجا داشته باشیم. اما توی گام بعد باید بیام خب سعی کنم همه اینها رو حقیقت برهم نهاد، همه این انگاره ها رو، یا باز یه چیز دیگه ای که تو به ذهنم میرسه توی این ترکیب، این هست که چجوری میتونیم از اون موتیف های قدیمی استفاده بکنیم توی ترکیب همون، یا معماری قدیمی چجوری میتونه داشته باشه. ما ممکنه مثلا روی آب نماها و حضور آب ما نوف بدیم توی کارمون، یا اون بحثایی که توی
معماری ایرانی داشتیم، سای روشن ها و چیزایی از این قسمت کار رو بذارید من یه حسی از اون سازهای چادری رو بکشم توی کار که انگار زیر این ها میخواد یه محصولات ارائه بشه. توی بخش آخر باید بتونم خب حالا سعی میکنم که آکسونومتریک شو ترسیم بکنم نسبت همه مفاهیمی که بررسی کردیم و مفاهیمی که توی ذهنم هست.